دوستان عزیز سلام علیکم. امروز 19 دسامبر 2021 است. ما به خانه یکی از هموطنای ما آمدیم که خانم سرپرست خانواده است و اینا شوهرشان وفات یافته. طفلکایشان از 5 طفل دارن که طفلکانشان هم یک دختر خانم است، پایین تر از 18 هستن. پول برای شما نمیتن؟ فقط مصرفیت هم نیست؟ اما مصرفیت هم دیگر من خود من مشکل مریض هست، همسایه داری دوری همسایه داری هستن بیرون هم نمیتونم کار کنم. خب کرای میکنی به خانه؟ نه کرای میکنیم، ما 3 دوست خیلی میزه خانه. پس خرجتونه چی کار میکنی؟ خرج میدیم خدا مهربان یک رقم میدیم میشه که شما میدن یک تعداد از دوستا از خارج برای یک مقدار پیسه رو به شکل توفه روان بده و مبلغ 10,000 است. انشالله در خوشی مصرف کنید و زنده باشید. خدا پول بشیم راجع شما زنده باشید. تشکر شما و کسایی که کمک میکنن خیر باشید. انشالله در خوشی مصرف کنید. هر جایی باشن جور باشن.